چگونه شاد باشیم. خب حال ما رو نگیرن. دومین مسئله اینه که ما اصولا وقتی میتونیم شاد باشیم که توی یکی از این فضاها باشیم، یا در جمع دوستان، یا وقتی به مسافرت میریم، یا وقتی یه خانواده آروم داریم، یا اینکه در پارک ها و جشن ها هستیم. خب در هر چهار حالت هم امکان اینکه ما مزاحم برامون برسه بیشتر از این هست که نرسه. یه دفعه فکر کن تو خونت نشستی، طرح راپل چی چیه، همون راپله سابق فکر میکنن، یه دفعه اجرا داره میشه، نگاه میکنی از پنجره بیرون میبینی یه مش اسپایدرمن دارن تو هوا وول میخورن و حمله میکنن، دارن میان طرف خونه. چیه؟ چهار تا بشقاب ماهواره رو بگیره وسطش لگد بزنه بندازه دور، بعد از اونجا بزنه بره، یه جریمه هم از تو بگیره. همیشه دست دولت تا مرفق وسط زندگی خصوصی ملت که ببینن این ملت دارن چی کار میکنن. مبادا خدای نکرده شما یه فیلمی رو ببینید و از اون فیلم خوشتون بیاد، بخندی. کفره، گناهه، این چیزا نباید ببینی، بدبخت، اصلا حق نداری ببینی. این اسپایدرمن ها میان که تو نبینی. تلویزیون رو قشنگ بذار کنار، یه آکواریوم بذار جاش، ماهی راز بقا نگاه کن. هی ارگوس، سومین چیزی که باعث میشه ما با شاد نباشیم اینه که خواسته های ما در دسترس نیست. مثلا یه دفعه میبینی آقا چی میخوای تو زندگی؟ یه خونه، یه ماشین، یه پول کافی و اینکه کار نتونم بکنم برم سفر. برای اینکه به اول این چیزا برسیم 30 سال طول میکشه. بعد پیرمرد پیرزن میخوام برن سفر، نه گوششون میشنوه، نه چششون میبینه، نمیتونن غذا بخورن تو رستوران، باید از این قندا ببرن، با یه مشت از این چیزا را میفتن میرن سفر. خب که چی؟ چرا؟ برای اینکه تا به اون آرزو نرسیم اون 30 ساله رو همه رو تلف میکنیم، این خر کار بکنیم. خب بحث حکومت، میپرسی که شما چه حکومتی میخواین؟ میگن خب قانون اساسی که باید عوض بشید، اونو که اصلا حرفشو نزن، همش از اون ولایت فقیه تا حقوق ملت همه رو باید عوض کنید. اینایی که هستن باید برن، اونایی هم که بیرونن نباید بیان. مجاهدا و سلطنت طلبا و حزب اللهیا و چپا و آخوندا و اینا هم نباید تو حکومت باشن. بعد یه دموکراسی کامل باشه. خب اینجوری باشه جمعیت ایران میشه 5 نفر، بعد اون 5 نفر دوباره باید 72,000 سال طول میکشه تا دوباره بشن 40-50 میلیون نفر، دوباره تونن یه کشور تشکیل بده. خب این که نمیشه که، آرزوی سیاسی هم که 72,000 سال دیگه برآورده میشه. خب کشور ما باید چجوری باشه؟ میگیم که خب مثلا خب ما یه کشور خاورمیانه هستیم. آقا به مردم بر میخوره. مردم ایران واقعا تصورشون اینه که ما یک کشوری هستیم بین فرانسه، آلمان، اتریش، بلژیک، هلند، بین اینا. بعدمون میاد که این ورمون افغانستان، اون ورمون پاکستان، اون ورمون عراق. خب این هست، تو میخوای چی کارش کنی؟ اینو وردار ببر روز بذار وسط اروپا، اجدادمون همش اونان دیگه.
بلد نیستیم شاد باشیم. این یه قانون دیگه همونه. کلن مثلا میبینی که مردم میخوان شاد باشن، یکی از این کارا رو میکنن، یا میخندن، دختر میخنده، میخنده سرمونش تو بنداختن جرف چیه این پنپه پنپه. ما باید با رژیم مبارزه کنیم. رو آب بخندی، یه بچه تو سومالی گرسنه است وقت تو زرت و زرت و زرت داری میخندی یا فریاد میکشه. یواش به چی داد داری میزنی؟ عروسی شوهر ننته؟ اعتراف کن که برای چی فریاد میکردی و قصد داشتی مردم رو تحریک کنی. آخه خرس گنده مرد 30 ساله این بچه 15 ساله به خاطر فوتبال داد میزن آخه. من این فوتبال نمیخوام، به دین نمیخوام، اروای خواهی که مادرم نمیخوام، به جون نفعان نمیخوام. به خاطر فوتبال، فوتبال، فوتبال چی آخه تو به خاطرش داد میزنی؟ بالا و پایین میپره آدمی که خوشحاله، بالا و پایین میپره. نگاهش کن مسخره، مثل میمونه بالا پایین داره میپره. رفتارهای مسخره آمیز از خودش در میاره. میگه تو دلغکی تا میرسی به 4 تا دوستت فوری ادا در میاری، خجالت بکش. مرد که خرس گنده از بچه‌هاش خجالت نمیکشه، یه ساعت وسط مهمونی ادای مردم در میاره بهش بخندن. آبروی منو بردی تو بازی و شوخی با دوستان. من که نمیفهمم شما دو سه تا چطوری میتونین 100 بار همون مزخرفات که همیشه میگین و هی بگین، هی تکرار کنین. یادت حمیدون روز اومد چیکار کرد؟ یادت نرگس رفت تو آشپزخونه در رو بس بعد ما میخندیدیم، وای میخندیدیم. البته در میان پاسخگویانی که به این مسائل پاسخ دادن، یه عده هم گفتن که معمولا شادیشون رو بروز نمیدن. اما بیاین نگاه کنیم ببینیم که دلیل دیگر شاد نبودن ما چیه. دلیل دیگرش اینه که زندگی ما تعادل نداره. اصولا روانشناسا معتقدن تعادل یکی از دلایل شاد بودن آدمه. فکر کن خبرهای ما چی هست. اجاره خونمون از پارسال شده 2 برابر، عوضش 10% از حقوقمون کم شده. 30 سال قبل 100 نفر از مسئولان رژیم قبلی اعدام شدن. 20 سال قبل 100 نفر از مسئولان رژیم فعلی ترور شدن. 5 سال قبل 100 نفر از مسئولان حکومت فعلی زندانی شدن. کدوم تعادل؟ دولت در عرض 3 ماه 4 تا وزارتخونه رو در هم ادغام کرده، در عرض 3 سال 10 تا وزیر رو برکنار کرده، در عرض 2 سال 4 بار علیه دولت قطعنامه سازمان ملل صادر شده و از هر 100 ازدواج 35 موردش به طلاق ختم شد. با کدوم تعادل میخوای شادی کنی؟ مسئله آخر روش شادی کردن. شما نگاه کنید به شما بگن که مثلا قرار شاد باشی، یه مهمونیه، عروسی، به زن و به رقص. خب اول که کسی روش نمیشه، کسی که نمیره به رقصه که اولش، اول یه نوار شجریان میزنه، بعد یواش یواش میذاری یه شهرام ناظری، بعد یه محسن نامجو رو قیل میدن اون وسط، همش دلم میگیره، همش تنم هست، بعد یه دونه مثلا کیوسک میذارم، دموکراسی دینی، پیتزای قرمه سبزی، بعد یواش یواش یه دونه مهستی میذارم، بعد یواش یواش میرسه دیگه به حجتی و جلال همتی و فلان و فلان. تولد تولد تولدت مبارک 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 تولد.
تولدت مبارک. بعد حالا به خانمه میخوای بگی بلند شو برقص، نه تو رو خدا. به آقاه میگی نه ببین من نمیتونم، من اصلا اعصابم خورد میشه نمیتونم. بعد که بلند میشه اگه دیگه میشینه بلد نیستیم برقصیم، بلد نیستیم شادی کنیم، بلد نیستیم توی مجلسی احساس خوب خودمون رو نشون بدیم. ولی حالا برای عزاداری به محض اینکه مردم میرن تو مسجد دقیقا میدونن از اول تا آخرش باید چی کار کنن، چجوری باید با دست بدن، چجوری باید غمگین باشن، به محض اینکه خبر مرگ رو شنیدن باید چجوری گریه کنن، یه هفته بعد باید چجوری گریه کنن، وقتی میرن سر قبر باید خودشون چجوری تالاب پیپرت کنن اون رو، بعد چجوری خاکو بمالن به لباسشون که معلوم بشه که ناراحتن. حالا معلوم نیست این مرز شادی و غممون چیه. فقط به این توجه بکنید، من نشستم ترانه هایی رو که قبل از انقلاب منتشر می شد اسماشون رو براتون نوشتم، شما ببینید وقت اینا نواراییه که موسیقیاییه که پر مخاطب ترین موسیقی های سال 57 سفر ابی، آوار، ترانه فرهاد، اسم ترانه آواره، آدم می ترسه ازش، داد از این دل داریوش، خدا حافظ هایده، مناجات ستار، اینا مال حکومت جمهوری اسلامی نیست، مال حکومت پهلویه، قربت ابی، طلاق گوگوش، خالی ابی، بهار من گذشته شاید ستار، هنوز 28 سالش نشده بوده و اینو خونده، اینا مال سال 56ه. بعد میگه چرا انقلاب شد، چرا انقلاب غم شد، یه اشکال کوچولو فکر کنم وجود داره.